خدای دانایی و توانایی. استادهای گرانقدر سلام و روزتان خجسته باد. امیدوارم سرور و نشاط همواره شامل حالتان باشد. خوشحال هستم که توفیق نصیب شد تا یک بار دیگر ارجگزار هدیه کننده های سرمایه معنوی ام باشم و از ایثارگران روشنایی و معرفت تقدیر می نمایم. ما تا هنوز این فرصت را داریم، اما خواهرانی که بزرگتر از من هستند در کشور عزیز ما از این فضل و حقشان محروم اند. نمیدانم در این روزها با چه حسرت و روزهای و سالهای قبل را به یاد می آورند. تنها آرزوی یک دختر افغانستانی برخورداری از حق تعلیم و تحصیلشان هستند که آن را اربابان جهل گروگان گرفته‌اند. با همین امید در وصف استادهای عزیزم و تمام معلم‌های زحمتکش کشورم، بلکه تمام معلم‌های جهان، شعر را تقدیر می‌نمایم. می‌توان در سایه آموختن، گنج عشق جاودان اندوختن. اول از استاد یاد آموختیم، پس سویدای سواد آموختیم. از پدرگه قالب تن یافتیم، از معلم جان روشن یافتیم. ای معلم چون کنم توصیف تو، چون خدا مشکل توان تعریف تو. ای تو کشتی نجات روح ما، ای به طوفان جهالت نوح ما. یک پدر بخشنده آب و گل است، یک پدر روشنگر جان و دل است. لیک اگر پرسی کدامین برترین، آنکه دین آموزد و علم و یقین. بسم الله الرحمن الرحیم. آنکه نقاش است و نقشی ساخته، آنکه نقاش است و نقشی ساخته، با قلم طرحی نوی انداخته. در مسیر واژه‌های دوستی سطری ز آشنایی داشته. آنکه چه اسطوره‌های پارسی عین والمی را به میم افراشته. همردیف انبیا و عارفان، همردیف آن انبیا و عارفان، پوششی بر جهل و جاهل بافته. آنکه آهنگ و کلامی دلربا از برای درس خود آراسته. چشمه‌های معرفت جوش از او، دانشی از حد فزون انباشته. لحظه‌هایش پر شده از خاطرات، لحظه‌هایش پر شده از خاطرات، خاطراتی که ز دل جان باخته. هرچه از عطرش ببویم کم بود، او گلستان‌ها ز گل‌ها کاشته. آنکه معمار است و الگوی همه، آنکه معمار است و الگوی همه، لاله‌ای بر قلب خود بگذاشته. با صلاح علم در راه مراد، با صلاح علم در راه مراد، چو جلوداران به کفران تاخته. آن معلم آن مربی آنکه او، آن معلم آن مربی آنکه او، از فنونش عالمی پرداخته. او عزیز است و مقامش پاسدار، او عزیز است و مقامش پاسدار، چو که یزدان نام او بگذاشته. عارفان باشد که چو قطعه زمین، هر کسی او را لگد انداخته. یعنی از زهد و کلام و علم او، ذره‌ای از دانشش برداشته، ذره‌ای از دانشش برداشته. بسم الله الرحمن الرحیم. تو شغل انبیا داری معلم، مقام کبریا داری معلم. برای خدمت و تعلیم و دانش، حصول بینیا داری معلم. خوشایند انقلاب و نام تو معلم، خوشایند عز و مقام تو معلم. سخنهایت بود آب حیاتم، خوشایند درس و کلام تو معلم. در چنین روز سلامت می دهم، شاخه های گل نثارت می کنم. شاخه های گل ندارد قابل، صد گلستان فش راحت می کنم. ای گل یاس خدا، ای وجود شمع بزم جمع ما.
نام تو ورد زبان هر کجا، ما به جشنت ای معلم شاد و خندان آمدیم. روز تجلیل مقامت را در میدان آمدیم، دستهای گل به دست از باغ عرفان آمدیم. بوی گل بوی بهاران میدهی، مثل شبنم بوی باران میدهی. درس خوب درس ایمان میدهی. سکنینی شاگردا کسی لغت های آخر 3000 بود. بدهکاری بدهکارم به خروار. خیلی خوب، میایم حالا یک شعر براتون دکلمه میکنم در رابطه با روز معلمی. شعر تقدیم میکنم به تمام معلمین جهان و بالخصوص به معلمین این مرکز. دیگه امیدوارم که مورد توجهتان قرار بگیرم. خب شروع کنیم. ای تو مرا نادر آموزگار، ای تو مرا نادر آموزگار، افسر زرین به سر روزگار. روشنی جان من از جان توست، روشنی جان من از جان توست، خنده من زان لب خندان توست. مشعلی از نور فراراه من، فخر من و عز من و جاه من. ذل همایون تو فر هماست، بر سر من دست تو دست خداست. جام جهان بین دل دانای تو، جام جهان بین دل دانای تو. نور خرد روشنی راه تو، نقش تو در جامعه ها رهبری است، شیوه مرضیه پیغمبری است. ای به تو مشغول شب و روز من، ای به تو مشغول شب و روز من، با نگه مسئله آموز من. شمع شدی شعله شدی سوختی، شمع شدی شعله شدی سوختی، تا هنر خود به من آموختی. در دو جهان راهنمای منی، در دو جهان راهنمای منی، بعد خداوند خدای منی. رنج تو چون هست فزون از شمار، مزد تو با رحمت پروردگار. رنج تو چون هست فزون از شمار، مزد تو با رحمت پروردگار. بنده خود ساخت مرا اوستاد، آن که یکی حرف به من یاد داد. پرورش جان و خرد با شماست، جای شما پشت سر انبیاست. دست خداوند بر روز نشور، بر سر استاد نهد تاج نور. آنچه نیاموختم از اوستاد، سیله ایام به من یاد داد. بر انبیا ای معلم، ای چون عالی ز علم و معرفت، ای درخت علم باشد از علومت در نمام. ای جهان تیره را روشن ز علمت کرده ای، ای که باشی خلق را دائم دلیل و رهنما. در مقامت ای معلم چون علی فرموده است، خادم استاد خود بودن بر هر کسی باشد سزا. ای تو آن شمعی که نورت تیر ره روشن کند، ای تو آن شمعی که نورت تیر ره روشن کند. گر نکو گویم تویی در دست نابینا عصا. علم و دانش از علومت پا بگیرد بیگمان، علم و دانش از علومت پا بگیرد بیگمان. از علومت هست مردم ره بیابد تا خدا. در و گوهر چون تواند مزد و پاداشت شود، ای مربی رب دهد اجرت یقین روز جزا. مایه خوشبختیم بی شک ز استادان بود، عبد استادان شدن بر هر کسی باشد سزا. استادان محترم، روزتان صدها بار مبارک.